رفتیم بنزین زدیم چرا حالا آدمو یه عمر آبروداری کردم، یه عمر صورتمو با سیلی قرمز دیگر داشتم، یه عمر سگدو زدم گفتم بذار بچه‌م سالم از آب بیاد بیرون، بذار منحرف نشه. این چه آقای چیز چیست چی بابا بهروزم چطوری؟ آقا بهروز خوبی؟ جونم چکرتم خبریه؟ نه چه خبر دارم میرم نیرم منصور داره چی کار میکنم؟ نه پس خبر نهاری، من دیشب تولا کلی خبر دارم. چه خبری؟ بیا چطور نفهمیدم که داره به هم دروغ میگه؟ چطور نفهمیدم که داره چی کار میکنه؟ من ساده دل بگو که هرچا نشستم از پاکی و سرنزیری پسرم تعریف کردم. اون حقیقت رو گفتی دیگه من چی کار؟ اون موقعی که بعد مواظب بودی بچه در دست نره بعد فکر میکردی. شما هم بتونی یه چیزی بهشون بگو بابا. بابا حتما یه امر خیری توش هست، ما چه میدونی؟ سب تبهت گذار خانم جون، من که تو خونه نیستم دنبال یه لقمه نون هم، تو خونه ای مواظب باشه و خرا منحرف نشه، جوونه گول میخوره دستش روزه تو حنا، بذار یه شریک راه پیدا کنه، قصه نخوره، فکر نکنه، گوش نکنه، آخرش شد این. حالا فهمیدم چی شد. من نیتم خیر بود، گفتم با این کار واسه آیندم یه کاری کرده باشم دیگه. بس این چند وقته که میگفتی که سرم شلوغه و از صبح تا شب دارم چون میگرم دنبال همین کارا بودی؟ آره نه به جون مامان، جون خودت. خب جون خودم، ولی کلا این بنده خدا رو من 3 بار بیشتر ندیدم که. دیدی گفتم منصور اهل این حرفا نیست، این برا بچهای ناباب کشوندنشون اینا. صبح اومدم دیدم ماشینا رو گشته اینجا، ببین ماشینا همینجا بود. خب ماشین گشته بود اینجا خودش رفت. نه خب ماشینه این، آره این ماشین خودشونه و کل و وسایل بار زده بودن بالا. نه بیا آقا چی میگی؟ من اینا هم که آدمایی نیستن. با چرا دیگه؟ داشت با تلفن حرف میزد که کامیون بیاد بارندگیشو جمع کنه بذارم برم. ببین یه دقیقه صبر کن. تو میگی یعنی این پوله مال سلطانی نیست؟ سلطانی کیه؟ بابا هم که ماشینش دست منصوره دیگه. نه ماشین مال خودشه. اینا همشون بازیگرن. تو تا حالا دیدی سلطانی بشینه پشت اون ماشین؟ من اصلا سلطانی رو نمیشناسم. منم نمیشناسمش. بابا ما یه اشتباه کردیم، قتل که نکردیم. صدات بیار پایین، کاش قتل کرده بودی. کاش. یعنی این کاری که کردیم قتلن بهتره؟ 100 درجه بهتره. اونجوری میگن نفهمیده جوونه، قتل غیر عمده. اینجوری حیثیتم از دست رفت. چرا؟ بابا دارین اشتباه میکنین، هنوز که چیزی نشده. مامان من تازه اول راهم. خجالت بکش، چه با افتخارم داری میگه. آقا تو که منطقی یه چیز بگو. راست میگه. خب راست میگه، ماشالله بچه‌مون با استعداده، یه روزه راه 100 ساله رو رفته واسه خودت. خواهشاً تو دیگه هیچی نگو، داری زود قضاوت میکنی. بذارین بهتون نشون بدم نظر تک تکتون عوض بشه، مخصوصا تو مامان. تو لازم نکرده، ما خودمون قبلا دیدیمش. دیدین؟ بفرمایید. امنیت نداریم اینجا، تعقیب میکنین آدمو. برو بابا تو هم دلت خوشه، نیازی به تعقیب نبود. بعد کجا فهمیدین؟ این چیه؟ این کیسه زباله توش هم لابد پر آشغاله دیگه. باز آشغاله دیگه. آقا تو این آشغاله. آشغال نیست. چیکارش کردی؟ مگه نگفتی آشغاله؟ چرا؟ منم انداختمش تو آشغاله. کجای آشغاله کجاست؟ اون آقاش. چرا؟ رضا! رضا! رضا به دست بیه نشم کن میدم. پول مردمه چیکار کردم؟ کم خودمون بدبختی داشتیم. نگاه کن. مگه نگفتی که نمیدونی توش چیه؟ مادر من نمیدونستم توش چیه. شما که میدونستی چرا ریختی؟ خوب کاری کردم. بله شما دو اون ساعته بیا ببینم. بدو. ببین این پولای حروم ورد از این خونه ور بیرون. آقا جون پول حروم کدومه؟ پول بدبخت سلطانی دست در نکنه. حروم چیه؟ یا اینا رو میبری بیرون یا خودم برمیدارم میام میریزم دو. آقا جون کجا ببرم؟ ببر همون بانکی ازش دزدی کردی بده. آقا عید بقالیا به زور بازم، این بانک باز الان تازه پولی که داده پس نمیگیره. آقا اجازه بده من یه بانک سراغ دارم تعطیل نی. چیکار می‌کنی؟ اینم اونجا بله افتاد. واقعا برای
کلا اینجوری پول ملت مراقبت میکنی؟ آره بابا کسلم کردن. چقدرم کم شده واقعا؟ کجاش پولا؟ بابا بقیهش توه پولا. گاد مای گاد، نشد این قرار نشد کسی چیزی نفهمه. چرا؟ من در دست داشتم چیزی نمیتونم قایم کنم که. آره دیگه، فقط سر من و تو بی کلا موند. نگفتم کلا چیه آقا جو؟ اینا فکر میکنم من پولا رو دزدیدم. برو دیگه بریم تو. بله بابا کجا بیام؟ بابا بیا بریم تو. اینا حرف من قبول ندارن، شاید حرف تو رو باور شه. اینو که قبول ندارن، بیا تو. بیا تو. یا الله یا الله، ما مهمون داریم. یا الله یا الله کجا؟ کجا؟ من یه خونه شما میام. ببین حرف دو نفر بهتر قبول دارن یا یه نفر؟ خب دو نفر، ما دو نفریم دیگه. خب سه نفر بشن سه نفر بهتر، دو نفر قبول نمی کنم. چه سه نفره؟ پس یا الله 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 یا جو تکوی مامان واسه مامان. سلام علیکم. ببین به روز من این خونه اینجوری تحویل نده. آقا جون پول درست حسابی که به ما نمیدی، لاغر خونه رو سالم نگه دارین. اینجوری که شما خونه رو دارین تخریب میکنین، انگاری دارین مصرف میکنین خونه رو. داداش من پس فردا خونه رو خالی کنین، اون وقت خونه فقط به در بولدوزر میخوره. خیال تخ، ما از اینجا جایی برو نیستیم، میمونیم تا بالاخره این خراب شروع سر ما، اون وقت تو جگرت حال بیاد. منصور این پولا اینجا چیکار میکنه؟ همون دیگه عباس آقا، گفتم وضعتون خوب شده. ما یه تیره اینا کنی. شما باش بودین؟ من بودم و بهروزم بود. ای خدا به کی برم دردم رو بگم؟ خجالت نمی کشین، شرم نمی کنی. برو بیرون آقا، برو وانستا، برو آقا، برو یه لحظه سب کنم حرف دارم. من پول رو میخوام. پول چی رو میخوای؟ من پول خسارتم خونه رو اونجا رو تخریخ داری گه. آقا جون، آقا جون چیکارشون داری؟ بلشون کن دیگه. خودش کم بوده، هم دستش و اشته ورده. هم دست چیه؟ سلام علیکم. دست میخوامن دیگه. آقا اصلا من دروغ میگم. خب اینا که دروغ نمیگن. بهر جون تو واسه شما من پولا را کجا آوردم؟ اینا همه دزدن. عباس آقا عصمت کلام داشته باش. عفت کلام بابا تو هم تو گیره دار. آقا جون آقا ولش کن. داره توهین میکنه. آقا اجازه بدی؟ آقا بهروز شما بگو پولا مگه مال آقای سلطانی نی؟ نه. پولا مال سلطانی نی؟ نه بابا. چرا؟ بابا خیلی تو معطلی سر خودت. کیان اینا دور و بره؟ تو اصلا حرف نزن. آقا نادر شما که سمبول مرام معرفتی تو این محل، شما راستشو بگو. آقا جان من که هیچ رفاقتی با این منصور شما ندارم. دیدی مشکل هم رفاقتی نه. ایشون راست میگه، واقعا میخواد سر همه ما رو شیره بماله، پول تنهایی بکشه بالا. آقا بفرمایید بیرون شما. آقا جان من نمیدونم. آقا یه دروغ میگم، پول مال آقای سلطانیه. باور کن اگه مال آقای سلطانیه پس دست تو چیکار میکنه؟ خانم ایدی بهشون دادن حرفا میزنی؟ آقا بسخه جون بچه‌ش جواب درست میکنه. یه دقیقه صبر کن ببین چی میگم. آقا من تو نمیگی پول مال سلطانیه ها؟ همین الان جلو چش همه ما، برو تلفن رو بردار بیار همینجا یه زنگ بهش بزن تو به همه مصاحبه. از خونه ما؟ آقا گرونه. نه بابا اصلا بحث تلفن نیست. الان زنگ بزنیم مسافرت فهمو چه اتفاقی افتاده. نه نه چیز کن، شما تماس بگیر، یه احوال پرسی معمولی بکن، یه لابلای حرفاش ببین اون چی میگه. راست میگی؟ راست میگی منظور ما؟ یالا بفرمایید بیرون. پس یالا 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 سلام علیه. سلام علیکم عطی خانم. بده ببینم با دخترم کار دارم تلفن بزنم. چش بفرمایید. چی شده؟ چش چش عطی خانم جون قربونت برم، ما یه تلفن واجب داریم، بذاریم بذاریم بر بیاین زنگ بزنیم. بالله الرحمن الرحیم. شما همه تون نوبتی؟ بله همه مون تو نوبتی. خب بس من چیکار کنم الان؟ برو بعدم با دخترم صحبت کنم. عزیزم اگه دخترت زنگ زد بهش میگم بعدن زنگ. آخ منتظره. بابا من بهش میگم بیا برو. یا بابا ندید دادید بیا یا با این تلفنتون یعنی چه؟ از کرا بازی در رو بردی؟ بیا. ولی با پیرزن نباید اینجور برخورد میکردیم. تو شماره تو بگیر. تلفن خارجی هم هست، کلی پولش میشه ها. راست میگم میخواییم بیخیال شن؟ بزن. نه بزن. ولی سر برج که قبض تلفن اومد کلش خودت پرداخت کن. آفنا به خاطر هم یه تلفن؟ نه هفتاد تو دیگه هم بزن. بابا بزن زنگشو بزنه. شماره رو گرفت. گرفت. الو سلام. انگلیسیه تو که نمیفهمی. بیا شما صحبت کن. نه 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 شما صحبت کن. انگلیسی تو بگو. نه آقا نادر شما صحبت کن. نکن دیگه. بابا من خدمتتون. هالو هاو ار یو فانس ثینگز ما این ایت از ان اسپیک انگلیش ماي نیم از بهروز وات
بونجو بونجو در فرانسه میگه این ببین الان نه دیگه فرانسه میگه نه اینکه زبان روز جهان فرانسه مثل یورو همه استفاده میکنه انگلیسی صحبت میکنه هلو های از این اون از این اون هتل هتل چیه هتل یعنی هتل دیگه هتل خوب همینجا دنیا هتل دیگه بابا هتلای لبابو میگن هتل چه میدونم خب بگو بگم بگو یس صبری sorry I mean همون ایرانیمون ایرانیم هممون و can I speak English love love میگی love اندو عربی داره حرف میزنه بس میخوام باش عربی حرف همون انگلیسی زدی بس بابا مفهوم نیست بهش کن بابا سلام علیکم صباح الخیر هتل ال هتل ال هتل لا فندق لا فندق انا هتل نعم اتاق چی میشه هاوس هاوس یکی نمیدونه اتاق چی میشه روم سرویس اتاق هم اتاق دیگه با ت دسته دار نه بابا ت دسته دار عربی اتاق شقت واحد آفرین واحد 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 از 137 تشتی میشه این 1-3000 عربیش تازن چی میشه؟ 7 و تا حالا همه اشتباه گفتن 7 میشه دیگه نه؟ 7 که 1000 بابا این شود هست نو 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 7 آقا ببخشید الرجل سلطانی رجل یعنی چی؟ مرد میخوام حرف بزنم با مرد سلطانی؟ خب بچه بگم؟ مثلا مشاهد کرام في كل مكان انت ايراني هممون تو ايراني الان خب ميخد تكلم كنه في سيد السلطاني بن اسم باباش چی؟ بابا باباش نرفته که با خانوادش زن بچهش بن خانوادتون اونجاست سبارت ماشي الاوتوبيل اي راه فرد قاعد الطياره الطيور في المجموعه لانجاز خانوادته ما تكلم بابا ايش بصبه تكوني من دقيقه ها وا لا تكلم من زبان كلهم وعلى ها نمیتونه حرف بزنه سه یه جوری حرف نمیزنه خودت فهمیدی چه جوری تکلم کردی بده بابا تو هم از رقی مجددن الرجل سلطانی سلام آقا سلطانی فارسی میتونه حرف بزنه آقا سلطانی منصورم تمومش کن خدا آقا سلطانیه 3 ساعت داری حرف میزنی زود به تموم کن نه بابا منصورم آقا سلطانی راستش یه قضیه پیش اومده یه چیزی تو آقا عزیز دارم میگم دیگه آقا سلطانی یه جریان نه نه نگو سلطانی بابا رفته خرید من تو هتل تنها چی؟ باز چه اتفاقی افتاده نه ما چیزی جا نذاشتیم مثلا چی؟ پول؟ چقدر هست؟ آخه آی کیو تا حالا دیدیم ما پول دوماشی جا بذاریم که بار دوبامون باشه؟ بله بله حتما من که آقا از اول مطمئن بودم پول مال شماست بله آقا در اصلاح وقت میریزم تو حسابتون هر وقت بانکو باز کردن دیگه فقط مبلغش چقدر بود؟ صدای چی بود آقا سلطانی؟ جواب نمیدیم شما فکر کنم مشکل تلفن شما بود دستشون شاسی بود همش علکی میگو دروغگو علکی چیه؟ اینا خدا آقا ناده باش صحبت که دیده آقا سلطانی منصور الو وقتتون بخیر جناب سلطانی باز ببخش شما کی میگه اعظم خانومه که چیز دیگه همه خانم آقای سلطانیه دیگه چی رو زن سلطانیه دختر عطری خانومه بهش بگین نیم ساعت دیگه زنگ بزنه عذر میخوام خانم اگه ممکنه نیم ساعت دیگه تماس بگیرین بگی بابا خودت تماس ایدی ببین چی خطا اونو بر دنیا این بر دنیا کاف برگردون تا اونجا یعنی نگفتم میخواد سر هممون شیره بماله چه شیره اینا
آقا سلطانی بود خود دیدی که گرفتن. پس چرا گوشی داد به دختر عطری خانم؟ منم تو همین تعجبم. ببین آقا منصور بابا دو ساعت درنده گوشی سر کار مسخره بازی در آوردی، یه دقیقه گوش کن. همین الان باید تکلیف پولا رو مشخص کنی آقا. تکلیف چیو؟ تکلیف پولا رو. ما ارث باباته. جمع کن ببینیم برو بیرون ببینیم. من که نگفتم که تکلیف پولا رو. چی میگی تو؟ آقا شما فهمیدین پول مال کی آخه؟ آقا مال منه. من دزدیدم. خودم رفتم از بانک زدم. دزدیدی؟ بله. میشه جونه ما که دیدیم به ما نمیرسه. تو فکتو ببند. تو هم خجالت بکش لند اور صدا تو بیار پایین. تو در همسایه آبرو داری ما. من تکلیفت رو روشن میکنم. بفرمایید بیرون. شما بفرمایید. بفرمایید بریم. من لازم زکی دیگه نمیخواد زکی کنی. من باشم بهتر. نه نباش تو رئیس اداره پده ای. من باید خانواده بیرون. ببین چی بهت میگم پسر. اسم تو تو شناسنامه هم خط میذارم. تو برای من نه آبرو گذاشت نه حیثیت. هیچی. عباس آقا یه کمی آرومتر. اینقدر حرص جوش نخوام برای خوب نیستا. بلم کن خانم بذار سکته ناقص کنم کامل کنم. بذار ببین برم راحت شم. ای خدا تو یه کاری بکن. ببین منصور بساطتو جمع کن خواهش میکنم. بالاخره میخوای بگی این پولا رو از که گرفتی یا میخوای هممون رو دق بدی؟ خب من هر چی میگم که شما باورتون نمیشه. میگم روحم هم خبر نداره. ما یه دفعه این پشت صندوق آقای ماشین سلطانی پر پوله. آره جون خودت. یعنی این پولا بی صاحبه؟ حرفا میزنی پول بی صاحب کجا پیدا میشه؟ مال یه بدبخت مسلمونی نامسلمونی کسیه الان داره خونه دل میخوره. حرف میزنه. ببین. حالا منصور هم میاد. هرس نخور. ببین چی میشه. چیه؟ این همه جا آدم اومد اینجا بشینی؟ من اصلا کاری به اینو ندارم. من میدونم تو دزدی نکردی. واقعا؟ آره بابا. اصلا شما اهل این چیزا نیستی. چیا؟ دزدی دیگه. آره. قربونت برم دیگه. بفرما. او مای گاد. مثلا فکر نمیکردم این منصور این شکلی باشه. بابا اینا چند سال دارن سر من کلا میذارن. من هنوز خوب نشناختمشون. بیچاره خانواده‌ش هم دیدی در جریان نبودن. اینا دستشون توی یه کاسه است. من بچه شدی تو. اوکی ببین من اویلیبلم. اگر کاری داشتی چیزی خبر شد یه ندا به من بده. کجا کارت دارم؟ یالا مهمون داریم. نه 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 بابا من رفت بابا. اصلا نمیتونم. من برام دارم. شونه بهروز یالا. منصور میخوای تا آخر بشینی همونجا؟ خوش اومدم. پاشو قربونت برم. یا آبی به دست صورتت بزن تا ببینیم چه خاکی تو سرمون بیکنی. ما میریم شمال یا نه؟ سیسا شما سواد یادت رفت؟ سلام علیک. سلام علیکم. علیک سلام. چرا ماها فروختی؟ ماشالله پولدار شدی. بله. حالا با تلفن کار نداری؟ چرا من با تلفن کار دارم. نگه میخوایم بریم اینترنت؟ بله میخوام برم اینترنت. خب شما یا عصبه هستی امروز. من برم فردا بیام. کجا بس؟ کجا داری میری؟ کجا میری؟ خب یه بار بس که عصبه کردی هاردم هنگ کرد. از دست تو نمیدونم چی کار کنم. جوان اینگه داره ها؟ منو مهتاب علافی ما اینا رو ببریم تو ماشین نبریم. محسوب حمید چجوری هست؟ ما میریم؟ نمیریم؟ تکیفمونو بدونیم؟ اینجوری هست. تو امروز دیر شد فردا میریم. نه خیر. اصلا من نمیام. بایستا ببینم عباس آقا. یعنی چی؟ هر وقت میخوایم ما یه جایی بریم شما بگیم من نمیام. اگه تو نریم منم نمیرم. خانم مگه ما تازه عروس و دامادیم که من برم تو نرو من برم ولم کنی؟ من بدون شما تا شاهدالعظیم هم نرفتم. حالا بیام برم شما. ماما منو نگاه. اصلا یه کاری میکنی پولا رو با خودمون میبریم خیالمونم راحت. من خواب دیدم دیگه هیچ اتفاق نمیفته. تنها راش اینه که چند روز دندون رو جگر بذارین بانگا واشه پولا رو بذاریم تو بانک بعد بریم واسه خودمون بگردیم جگرمون حال بیا. بابا جون قربون شکلت برم اون موقع هم یه بونه ای داری واسه ما بیاری. از اولش هم داشتی ساز مخالف می‌زدی. شما مرده شدی پول ببرن زودتر که تمام زندگیمون رو ریخته به هم. واسه کی داری پول برمیداری عمه؟ برای هیچکی. هیچی. واسه جواده. دیدم گذاشتی تو جیبه. دست در نکن. آها این نه نه. این راست بحثی نه نیست. گفتم ببرم به یکی نشون بدم. شاید اصلا ببینید تقلایی باشه. بی خدا که داریم کانون گرم خانواده رو اصلا میپاچیم سر هیچ. عمه. جان عمه. واسه جواد هیچ کاری نتونستی بکنی؟ دیگه چیکار میتونستم کنم؟ برو به کارت برس. بیاریمش بیرون. دیگه مهم سال تحویل بود گذشت.
سه روز. اه بابا با اصلا این پولو فراموش کنی، این پول امانت مردمه، من خودم تا حالا دست بهش نزدم. تعطیل آقا. شما یه مش لاکوزای امنیت نداره. اینجا چیکار میکنیم؟ شما همه بلو بزه کنید بیرون این لیان شامپو شده اینجا. مادر من اینجا تریپ به قم برداشتی؟ به جای این کارا میبینی امنیت نداره خونه؟ بگو این پول مردم، امانت مردم کجا بذاریم ما؟ منصور مادر راستشو به من میگی یا میخوای منو دق مرگم کنی؟ دوباره برگشت سر جای اولش. باور کن این پول من ندوزیدم نه از جایی بر... چیکار میکنی؟ یعنی چی با کی تو؟ با من سنداش؟ ببخشید تگونه شد ناز نداشت؟ تگونه شد شما نباید انقدر تعرض داشته باشی با این وضعیتتون ها؟ گفتم بود ام نداره بدی توضیح میدادم مادر من این پول من ندوزید دارم مامان دارم حرف میزنم توجه نمی کنی خب؟ بله چیه؟ من داشتم فکر میکردم به اهدافم اینجا؟ آره دیگه جای دیگه نیست توی خونه که کجا آدم فکر کنه؟ جا قحطیه بیرون بیرون بینم داشتم فکر میکردم چقدر توی خونه زندگی کردن سخت بوده تا حالا پی نبرده بودم بهش. خب این چیه؟ چون من این قوطی کبریت ده تا یاساره؟ گفتم این چیه؟ چه بدونم آخه؟ حتی جیبه تو چه کار میکنه؟ واقعا آدم اینجا امنیت نداره را چرا دست به مسائل من میزنی؟ صدا تو بیار پایین جواب منو بده. میدم بابا عزیز تازه یاد افتاد کادو شدیدم اینو سامان به خاطر یه عمر رفاقت به من هدیه داده. همین پس مینا کیه؟ چون این پرنده های سخنگو رو میگن کاسکونه ها این خانم بده توتیم از میگی سلام میگه سلام ایناس. گفتم مینا کیه؟ مادر من چرا میخوای خون بپا کنی؟ اینو نادر قصاب ببینه شق شقا میکنه. آخه این چیکار به نادر قصاب داره؟ همین دیگه توهم زدی نمیدونی. اینو خواهرش الهام خانم واسه من نوشته منتها با اسم مستعار که نادر نفهمه. در این مدت کوتاه آشنایی ما شما همواره به من لطف و محبت داشته اید. از تمام محبت هایتان صمیمانه متشکرم. البته این خصوصی شما نباید بخونی مال منه. میخوام ببینم تو 20 سال الهامو میشناسی درسته؟ و این نوشته که در مدت کوتاه آشناییمون درسته یا نه؟ خب نه این جملهش استعاریه منظورش اینه که عمر چه میگذره زود گذشت. تازه تو چه محبتی به الهام کردی که من خبر ندارم؟ بابا نمیگیری که این بابا میخواد به خاطر متانت و شخصیت و رفتار من اینو گفته. ببین منصور قربونت برم من مادرتم اگه تو حرف دلتو به مادرت نزنی پس به کی میخوای بزنی؟ بگو جریان چیه؟ آخه من میخواستم به شما بگم گفتم یه وقت شما به بقیه میری میگی. نه ترس مادر هیچکی نمیفهمه. واقعا؟ من میشناسمش؟ نه بابا نشیده ببن چشم. اسمش همون میناست دیگه. بچه‌ها تو هم پس فردا یکی میشی لنگه همین همتون آدم بی عاطفه این پس الهام چی میشه؟ انگاری تو پاتو کردی تو یک کفش که آبرو و حیثیت منو تمام و کمال ببری. بگو آره تو این خونه امنیت واقعا بیداد میکنه. جنان دیگه برو جان چایی تو چجوری میخوری؟ همونجور که از قوری میاد بیرون. تو فنجون؟ جون؟ تو فنجون بریزم؟ فرق نمیکنه. تنکیو ریختم واسد. آن نسکافه ما آن نسکافه داریم؟ آره نداریم. نداریم؟ یه موش از پارسال مونده بود ریختم تو آش مادر. تو آش ریختم. بگیر بای چه داغه داغه. بگیر از دستش. این آقا به روز مامان از خارج اومده. نه بابا دارم میرم. داره میره خارج بفرمایید. دست شما درد نکنه. چه فرقی میکنه خارج خارجه. نادر جان میوه تعارف کن پسرم. چش. نه مادر تو من چای میخورم کافیه. کافیه نادر جان من نمیخوام دیگه پول نمیشه که خریدیم. نمیتونم بخورم. تعارف نکن. اصلا اشتباه ندارم این پسره چرا اینجوری کرد. همین دیگه.
ببین این آدمی که با رفیقش اینجوری میکنه حساب کن با بقیه چیکار میکنه. تو میگی با رفیقمه دیگه. چونه تحسن نمیشه آدم باشه. اونینا چی هم نادر میارتشون؟ همیشه سر مردم بد و بیرا میگن. بد و بیرا چیه دختر؟ این یه جور تحقیقات خودش. میگم که آقا بهروز اینجا که کسی غریبه نی پسرم، خونه تعلق به خودتون داره، عینکتون رو برداری. آخه ببخشید دیگه. میگه راحت باش مادر. میگم آقا بهروز شما چقدر این آقا منصور رو میشناسین؟ چرا خیلی وقت میشناسمش، بیشتر از 10 سال رفیقمه. میگم ایشون هیچ حرفی از ازدواج نمیزنه، داری پیر میشه. ازدواج چرا؟ اتفاقا جدا خانواده‌اش بهش گیر دادن که آقا باید زن بگیری. ننم گشته همین دوره برای خانواده بدتر از خانواده خودشون براش پیدا کرده. دختره عتیقه تر از خودشه. خانواده دختره هست که تو کار گاو و گوسفند این حرفا. به جان تو برگشتمش گفتم آخه بنده خدا بگرد یکی پیدا کن که یه 2000 به کلاست اضافه کنه، نه یکی یالغوستر از خودت. تو خونه مادر دیدی مگه؟ ای بابا نادرش آقا دیدن نداره که، کسی که تو کار گاو و گوسفنده دیگه آل روزش معلومه. گفتن گاوداری داره؟ گاوداری؟ بابا گاوداری که کلاس داره. چوب داره؟ چوب دار چیه؟ چی جوری بگم؟ خانواده از یک خانواده های دیدی مادرشون که مثلا 4 تا بره میخرن ول میکنن تو حیات بچرن با بچه هاشون بزرگ شن بعدم سر میبرن میفروشن، از اون تیپ آدم ها. خیلی ببخشید بیادمیه، از این آدم ها دیدی نزدیکشون رد میشین تن و بدنشون بو گاو گوسفند میده، لباسشون دائم بو میده، از این تیپی ها. شده اونم این تیپی ها دیگه. یه پاشو جا؟ پاشو یه دقیقه من بو کن. بو برشی؟ بکن. حالا من یه مسئله رو هم اضافه کنم، حالا این منصوره خودش اینجا نیست، خداش که هست، ولی باور بفهم خیلی بچه با جنمیه. تبریک میگم. من بو گوسفند میدم. برو بیرون، حکم پاره شدیم. بارم داری که هیه میکنه. چه دیگه روز من عذرخواهی کنم؟ آج خانم، بابا من منظورم نمیخواد عذرخواهی کنه. نمیخواد، اینم از ازت تعریف کردم و هم میگی من بو گوسفند میدم. آقا تو چرا اینجوری میکنی؟ بنده خدا خوب این سفر بیا برو استرالیا، اونجا آدم حسابیه گوسفند دارن. ای به نمیخواد حرفشو بزنی. برو آقا، برو دیگه، برو. دوت کلون زدم میگی بو گوسفند میدی. قصام دیگه گوسفند. منصور کجا داری میری؟ چه فرق میکنه؟ شما که با آدم جی پی اس وصل کردین رد آدمو میزنی. لوس نکن خودتو، الان کجا داری میری؟ دارم قبرستون. ای خب منم باید میام. نه قبرستون اصلا کنسل شد، دارم میرم یه سر به خونه آقای سلطانی بزنم. خب واسه منم برسون میدونی به تربار دیگه. تو همینجوری مسیر رو دارم میخوره نه؟ واسه کیفم بردارم. بابا من اصلا اون بر نمی... دارم حرف میزنم همینجوری میذاری میری یا؟ منصور مادر قربونت برم، زود بیای خونه. یهو دیدی مهمون اومد خونه. حالا اومد زنگ میزنم بعدش هم اگه مهمون دارم حرف میزنم. چون نمیزنی آدم کلامش منعقد میشه تو این خونه. چرا واسادی؟ یه دقیقه اینجا کار دارم میام. کجا؟ برم تو بیمارستان یکی رفیقا ببینم. بیا زود بیایی یا؟ نه لج میکنم یه هفته اون تو میمونم. کدوم رفیقه؟ همه رفیقامو که تو نمیشناسی. میشناسم همه رو. چیز جون، چیز خانم نینا، مهتا، سلام. قربونت برم، تو چطوری؟ باورم نمیشه. بزرگ شدی، یاد کوچولو بودی اون روز. چاق شدم، لاغر شدم. نه خوبی. آره کجا داشتی میرفتی؟ سکو ما دارم یه بیمارستان. اینجا این بیمارستان؟ بابا من اینجا یه عالم آشنا دارم، کاری تو سری را میندازه. بیا با هم بریم. آقا منصور. بله. تو میشناسیش؟ ای تو که چشمات همش پر قطره بارون میشه،